که آمد نگه کرد ایوان همه، بتان سیه چشم کردم رمه. چنان بود ایوان ز بس خوب چهر، که گفتی همی بارد از ماه مهر. جز از دختر من پسندش نبود، ز خوبان کسی ارجمندش نبود. چنان شاد شد زان سخن شهریار، که ماه آمدش گفتی اندر کنار. در گنج بگشاد و چندان گهر، ز دیبای زربفت و زرین کمر. همان یاره و تاج و انگشتری، همان طوق و هم تخت کنداوری. ز هر چیز گنجی بود آراسته، جهانی سراسر پر از خواسته. نگه کرد سودابه خیره بماند، به اندیشه افسون فراوان بخواند. که گر او نیاید به فرمان من، روا دارم ار بگسلد جان من. بد و نیک و هر چاره کاندر جهان، کنند آشکارا و اندر نهان. بسازم گر او سر بپیچد ز من، کنم زو فغان بر سر انجمن. نشست از بر تخت با گوشوار، به سر برنهاد افسری پرنگار. سیاوخش را در بر خویش خواند، ز هر گونه با او سخنها براند. بدو گفت گنجی بیاراست شاه، کز آن سان ندیده است کز تاج و گاه. ز هر چیز چندان که اندازه نیست، اگر برنهی پیل باید 200. به تو داد خواهد همی دخترم، نگه کن به روی و سر و افسرم. بهانه چه داری تو از مهر من، به پیچی ز بالا و از چهر من. که تا من تو را دیدم بردم، خروشان و جوشان و آزردم. همی روز روشن نبینم ز درد، برانم که خورشید شد لاجورد. کنون 7 سال است تا مهر من، همی خون چکاند بدین چهر من. یکی شاد کن در نهانی مرا، ببخشای روز جوانی مرا. فزون زان که دادت جهاندار شاه، بیارایمت یاره و تاج و گاه. وگر سر به پیچی ز فرمان من، نیاید دلت سوی پیمان من. کنم بر تو بر پادشاهی تباه، شود تیره بر روی تو چشم شاه. سیاوش بدو گفت هرگز مباد، که از بحر دل سردهم من به باد. چنین با پدر بی وفایی کنم، ز مردی و دانش جدایی کنم. تو بانوی شاهی و خورشید گاه، سزد کز تو ناید بدین سان گناه. وزان تخت برخاست با خشم و جنگ، بدو اندر آویخت سودابه چنگ. بدو گفت من راز دل پیش تو بگفتم نهان از بداندیش تو. مرا خیره خواهی که رسوا کنی، به پیش خردمند رعنا کنی. بزد دست و جامه بدرید پاک، به ناخن دو رخ را همی کرد چاک. برآمد خروش از شبستان اوی، فغانش ز ایوان برآمد به کوی. یکی غلغل از باغ و ایوان بخواست، که گفتی شب رست خیز است راست. به گوش سپهبد رسید آگهی، فرود آمد از تخت شاهنشهی. پراندیشه از تخت زرین برفت، به سوی شبستان خرامید تفت. بیامد چو سودابه را دید روی، خراشیده و کاخ پر گفتگوی. ز هر کس بپرسید و شد تنگ دل، ندانست کردار آن سنگ دل. خروشید سودابه در پیش اوی، همی ریخت آب و همی کند موی. چنین گفت کآمد سیاوش به تخت، برآراست چنگ و برآویخت سخت. که جز تو نخواهم کسی را ز بن، جز اینت همی راند باید سخن. که از توست جان و دلم پر ز مهر، چه پرهیزی از من تو ای خوب چهر. بینداخت افسر ز مشکین سرم، چنین چاک شد جامه اندر برم.
پراندیشه شد زان سخن شهریار، سخن کرد هر گونه را خواستار. به دل گفت این راست گوید همی، وز این گونه زشتی نجوید همی. سیاووش را سر بباید برید، بدین سان بود بند بد را کلید. خردمند مردم چه گوید کنون، خی شرم از این داستان گشت خون. کسی را که اندر شبستان بودند، هوشیوار و مهتر پرستان بودند، گسی کرد و برگاه تنها بماند. سیاووش و سودابه را پیش خواند. به هوش و خرد با سیاووش گفت، که این راز بر من نشاید نهفت. نکردی تو این بد که من کردم، ز گفتار بیهوده آزردم. چرا خواندم در شبستان تو را، کنون غم مرا بود و دستان تو را. کنون راستی جوی و با من بگوی سخن، بر چه سان است بنمای روی. سیاووش گفتان کجا رفته بود، وزان در که سودابه آشفته بود. چنین گفت سودابه کین نیست راست، که او از بتان جستن من نخواست. بگفتم همه هرچه شاه جهان، بدو داد خواست آشکار و نهان. ز فرزند و از تاج و از خواسته، ز دینار و از گنج آراسته. بگفتم که چندین بر این برنهم، همین نیکویی ها به دختر دهم. مرا گفت با خواسته کار نیست، به دختر مرا راه دیدار نیست. تو را بایدم زین میان گفت بس، نه گنجم به کار است بی تو نه کس. مرا خواست کارت به کاری به چنگ، دو دست اندر آویخت چون سنگ تنگ. نکردمش فرمان، همی موی من بکند و خراشیده شد روی من. یکی کودکی دارم اندر نهان، ز پشت تو ای شهریار جهان. ز بس رنج کشتنش نزدیک بود، جهان پیش من تنگ و تاریک بود. چنین گفت با خویشتن شهریار، که گفتار هر دو نیاید به کار. بر این کار بر نیست جای شتاب، که تنگی دل آرد خرد را به خواب. نگه کرد باید بدین در نخست، گواهی دهد دل چو گردد درست. ببینم که از این دو گنهکار کیست، به باد افره بد سزاوار کیست. بدان باز جستن همی چاره جست، ببویید دست سیاوش نخست. بر و بازو و سرو بالای او، سراسر ببویید هر جای او. ز سودابه بوی می و مشک ناب، همی یافت کاووس بوی گلاب. ندید از سیاوش بدان گونه بوی، نشان بسودن نبودن در اوی. غمی گشت و سودابه را خوار کرد، دل خویشتن را پرآزار کرد. به دل گفت کین را به شمشیر تیز، بباید کنون کردنش ریز ریز. ز هاماوران زان پسندیشه کرد، که آشوب خیزد پرآواز و درد. و دیگر بدانگه که در بند بود، بر او نه خویش و نه پیوند بود. پرستار سودابه بود روز و شب، که پیچید از آن درد و نگشاد لب. سه دیگر که یک دل پر از مهر داشت، ببایست زو هر بدن در گذاشت. چهارم که زو کودکان داشت خورد، غم خورد را خوار نتوان شمرد. سیاووش از آن کار بود بیگناه، خردمندی وی بدانست شاه. بدو گفت از این خود میندیش هیچ، هوشیواری و رای و دانش بسیج. مکن یاد از این هیچ و با کس مگوی، نباید که گیرد سخن رنگ و بوی. چو دانست سودابه کو گشت خوار، همان سرد شد
بر دل شهریار، یکی چاره جستن در آن کار زشت. ز کینه درختی به نوی بکشت. زنی بود با او سپرده درون، پر از جادویی بود و رنگ و فسون. گران بود و اندر شکم بچه داشت، همی از گرانی به سختی گذاشت. بدو راز بگشاد و زو چاره جست، کز آغاز پیمانت خواهم نخست. چو پیمان ستد چیز بسیار داد، سخن گفت از این در مکن هیچ یاد. یکی داروی ساز کین بفگنی، تهی مانی و راز من نشکنی. مگر کین همه بند و چندین دروغ، بدین بچگان تو باشد فروغ. به کابوس گویم که این از منند، چنین کشته بر دست اهریمنند. مگر کین شود بر سیاوش درست، کنون چاره این بباید جست. گر این نشنوی آب من نزد شاه، شود تیره و دور مانم ز گاه. بدو گفت زن من تو را بنده ام، به فرمان و رایت سرافگنده ام. چو شب تیره شد داروی خورد زن، که بفتاد زو بچه اهرمن. دو بچه چنان چون بود دیوزاد، چگونه بود بچه جادو نژاد. نهان کرد زن را و او خود بخفت، فغانش برآمد ز کاخ نهفت. در ایوان پرستار چندان که بود، به نزدیک سودابه رفتند زود. یکی تشت زرین بیارید پیش، بگفتان سخن با پرستار خیش. نهادند در آن بچه اهرمن، خروشید و بفگند بر جامه تن. دو کودک بدیدند مرده به تشت، از ایوان به کیوان فغان برگذشت. چو بشنید کابوس از ایوان خروش، بلرزید در خواب و بگشاد گوش. بپرسید و گفتند با شهریار، که چون گشت بر ماه رخ روزگار. غمی گشت آن شب نزد هیچ دم، به شبگیر برخاست و آمد دژم. بران گونه سودابه را خفته دید، سراسر شبستان برآشفته دید. دو کودک بران گونه بر تشت زر، فگنده به خواری و خسته جگر. ببارید سودابه از دیده آب، بدو گفت روشن ببین آفتاب. همی گفت بنگر چه کرد از بدی، به گفتار او خیره ایمن شدی. دل شاه کابوس شد بدگمان، برفت و در اندیشه شد یک زمان. همی گفت که این را چه درمان کنم، نشاید که این بر دل آسان کنم. از آن پس نگه کرد کابوس شاه، کسی را که کردی به اختر نگاه. بجست و ز ایشان بر خویش خواند، بپرسید و بر تخت زرین نشاند. ز سودابه و رزم هاماوران، سخن گفت هر گونه با مهتران. بدان تا شوند آگه از کار اوی، به دانش بدانند کردار اوی. وزان کودکان نیز بسیار گفت، همی داشت پوشیده اندر نهفت. همه زیج و سرلاب برداشتند، بران کار یک هفته بگذاشتند. سرانجام گفتند کین کی بود به جامی، که زهر افگنی می بود. دو کودک ز پشت کسی دیگرند، نه از پشت شاه و نه زین مادرند. گر از گوهر شهریاران بودی، از این زیجها جستن آسان بودی. نه پیداست رازش در این آسمان، نه اندر زمین این شگفتی بدان. نشان بداندیش ناپاک زن، بگفتند با شاه در انجمن. نهان داشت کابوس و با کس نگفت، همی داشت پوشیده اندر نهفت. بر این کار بگذشت یک هفته نیز، ز جادو جهان را برآمد قفیز. بنالید سودابه و داد خواست، ز شاه جهاندار فریاد خواست.
همی گفت همداستانم ز شاه، به زخم و به افگندن از تخت و گاه. ز فرزند کشته بپیچد دلم، زمان تا زمان سر ز تن بگسلم. بدو گفت ای زن تو آرام گیر، چگویی سخنهای نادلپذیر. همه روز بانان درگاه، شاه بفرمود تا برگرفتند راه. همه شهر و برزن به پای آورند، زن بدکنش را به جای آورند. به نزدیکی اندر نشان یافتند، جهان دیدگان نیز بشتافتند. کشیدند بدبخت زن را ز راه، به خواری ببردند نزدیک شاه. به خوبی بپرسید و کردش امید، بسی روز را داد نیزش نوید. وزان پس به خواری و زخم و به بند، بپردخت از او شهریار بلند. نبود هیچ خستو بدان داستان، نبود شاه پرمای همداستان. بفرمود که از پیش بیرون برند، بسی چاره جویند و افسون برند. چو خستو نیاید میانش به ار، ببرید و این دانمایی نفر. ببردند زن را ز درگاه شاه، ز شمشیر گفتند و از دار و چاه. چنین گفت جادو که من بیگناه، چه گویم بدین نامور پیشگاه. بگفتند با شاه که این زن چه گفت، جهان آفرین داند اندر نهفت. به سودابه فرمود تا رفت پیش، ستاره شمر گفت گفتار خیش. که این هر دو کودک ز جادو زنند، پدیدند که از پشت اهریمنند. چنین پاسخ آورد سودابه باز، که نزدیک ایشان جز این است راز. فزون استشان زین سخن در نهفت، ز بهر سیاوش نیارند گفت. ز بیم سپهبدگه پیلتن، بلرزد همی شیر در انجمن. کجا زور دارد به 80 پیل، ببندد چو خواهد ره آب نیل. همان لشکر نامور 100,000، گریزند از او در صف کارزار. مرا نیز پایاب او چون بود، مگر دیده همواره پرخون بود. جزان کو بفرماید اخترشناس، چه گوید سخن وز که دارد سپاس. تو را گر غم خرد فرزند نیست، مرا هم فزون از تو پیوند نیست. سخن گر گرفتی چنین سرسری، بدان گیتی افگندم این داوری. ز دیده فزون زان ببارید آب، که بردارد از رود نیل آفتاب. سپهبد ز گفتار او شد دژم، همی زار بگریست با او به هم. گسی کرد سودابه را خسته دل، بران کار بنهاد پیوسته دل. چنین گفت کاندر نهانین سخن، پژوهیم تا خود چه آید ببن. ز پهلو همه موبدان را بخواند، ز سودابه چندی سخنها براند. چنین گفت موبد به شاه جهان، که درد سپهبد نماند نهان. چو خواهی که پیدا کنی گفت و گوی، بباید زدن سنگ را بر سبوی. که هر چند فرزند هست ارجمند، دل شاه از اندیشه یابد گزند. و از این دختر شاه هاماوران، پراندیشه گشتی به دیگر کران. زهر در سخن چون بدین گونه گشت، بر آتش یکی را بباید گذشت. چنین است سوگند چرخ بلند، که بر بیگناهان نیاید گزند. جهاندار سودابه را پیش خواند، همی با سیاوش به گفتن نشاند. سرانجام گفتی من از هر دوان، نگردد مرا دل نه روشن روان. مگر
کآتش تیز پیدا کند، گنه کرده را زود رسوا کند. چنین پاسخ آورد سودابه پیش، که من راست گویم به گفتار خویش. فگنده 2 کودک نمودم به شاه، از این بیشتر کس نبیند گناه. سیاووش را کرد باید درست، که این بد بکرد و تباهی بجست. به پور جوان گفت شاه زمین، که رایت چه بیند کنون اندرین. سیاوش چنین گفت که ای شهریار، که دوزخ مرا زین سخن گشت خوار. اگر کوه آتش بود بسپرم، از این تنگ خار است اگر بگذرم. پراندیشه شد جان کاووس کی، ز فرزند و سودابه نیک پی. کز این 2 یکی گر شود نابکار، از آن پس که خواند مرا شهریار. چو فرزند و زن باشدم خون و مغز، کرا پیش بیرون شود کار نغز. همان به کز این زشت کردار، دل بشویم کنم چاره دلگسل. چه گفتان سپهدار نیکو سخن، که با بددلی شهریاری مکن. به دستور فرمود تا ساروان، هیون آرد از دشت 100 کاروان. هیونان به هیزم کشیدن شدند، همه شهر ایران بدیدن شدند. به 100 کاروان اشتر سرخ موی، همی هیزم آورد پرخاش جوی. نهادند هیزم 2 کوه بلند، شمارش گذر کرد بر چون و چند. ز دور از 2 فرسنگ هر کش بدید، چنین جستجوی بلا را کلید. همی خواست دیدن در راستی، ز کار زن آید همی کاستی. چو این داستان سر به سر بشنوی، بهاید تو را گر بدین بگروی. نهادند بر دشت هیزم 2 کوه، جهانی نظاره شده همگروه. گذر بود چندان که گویی سوار، میانه برفتی به تنگی 4. بدانگاه سوگند پرمای شاه، چنین بود آیین و این بود راه. وزان پس به موبد بفرمود شاه، که بر چوب ریزند نفت سیاه. بیامد 200 مرد آتش فروز، دمیدند گفتی شب آمد به روز. نخستین دمیدن سیه شد ز دود، زبانه برآمد پس از دود زود. زمین گشت روشن‌تر از آسمان، جهانی خروشان و آتش دمان. سراسر همه دشت بریان شدند، بر آن چهر خندانش گریان شدند. سیاوش بیامد به پیش پدر، یکی خود زرین نهاده به سر. هوشیوار و با جامه‌های سپید، لبی پر ز خنده دلی پر امید. یکی تازی برنشسته سیاه، همی خاک نعلش برآمد به ماه. پراگنده کافور برخیشتن، چنان چون بود رسم و ساز کفن. بدانگه که شد پیش کاووس باز، فرود آمد از باره بردش نماز. رخ شاه کاووس پر شرم دید، سخن گفتنش با پسر نرم دید. سیاوش بدو گفت انده مدار، کز این سان بود گردش روزگار. سر پر ز شرم و بهایی مراست، اگر بیگناه هم رهایی مراست. وریدون که زین کار هستم گناه، جهان آفرینم ندارد نگاه. به نیروی یزدان نیکی دهش، کز این کوه آتش نیابم تپش. خروشی برآمد ز دشت و ز شهر، غم آمد جهان را از آن کار بهر. چو از دشت سودابه آوا شنید، برآمد به ایوان و آتش بدید. همی خواست کو را بد آید به روی، همی بود جوشان پر از گفتگوی. جهانی نهاده به کاووس چشم،
زبان پر ز دشنام و دل پر ز خشم. سیاوش سیه را به تندی بتاخت، نشد تنگ دل جنگ آتش بساخت. ز هر سو زبان همی برکشید، کسی خود و اسب سیاوش ندید. یکی دشت با دیدگان پر ز خون، که تا او کی آید ز آتش برون. چو او را بدیدند برخاست غو، که آمد ز آتش برون شاه نو. اگر آب بودی مگر تر شدی، ز تری همه جامه بی بر شدی. چنان آمد اسپ و قبای سوار، که گفتی سمن داشتن در کنار. چو بخشایش پاک یزدان بود، دم آتش و آب یکسان بود. چو از کوه آتش به هامون گذشت، خروشیدن آمد ز شهر و ز دشت. سواران لشکر برانگیختند، همه دشت پیشش درم ریختند. یکی شادمانی بودن در جهان، میان کهان و میان مهان. همی داد مژده یکی را دگر، که بخشود بر بیگنه دادگر. همی کند سودابه از خشم موی، همی ریخت آب و همی خست روی. چو پیش پدر شد سیاووش پاک، نه دود و نه آتش نه گرد و نه خاک. فرود آمد از اسب کاووس شاه، پیاده سپهبد پیاده سپاه. سیاووش را تنگ در بر گرفت، ز کردار بد پوزش اندر گرفت. سیاوش به پیش جاندار پاک، بیامد بمالید رخ را به خاک. که از تف آن کوه آتش برست، همه کامه دشمنان گشت پست. بدو گفت شاه ای دلیر جوان، که پاکیزه تخمی و روشن روان. چنانی که از مادر پارسا، بزاید شود در جهان پادشاه. به ایوان خرامید و بنشست شاد، کلاه کیانی به سر برنهاد. می آورد و رامشگران را بخواند، همه کامها با سیاوش براند. 3 روز اندر آن سور می در کشید، نبود بر در گنج بند و کلید. 4م به تخت کیی برنشست، یکی گرزه گاو پیکر به دست. برا شفت و سودابه را پیش خواند، گذشته سخنها برو بر براند. که بی شرمی و بد بسی کرده ای، فراوان دل من بیازرده ای. یکی بد نمودی به فرجام کار، که بر جان فرزند من زینهار بخوردی و در آتش انداختی. بر این گونه بر جادویی ساختی. نیاید تو را پوزش اکنون به کار، بپرداز جای و برآرای کار. نشاید که باشی تو اندر زمین، جز آویختن نیست پاداش این. بدو گفت سودابه که ای شهریار، تو آتش بدین تارک من ببار. مرا گر همی سر بباید برید، مکافات این بد که بر من رسید. بفرمای و من دل نهادم بر این، نبود آتش تیز با او بکین. سیاوش سخن راست گوید همی، دل شاه از غم بشوید همی. همه جادویی زال کردن در این، نخواهم که داری دل از من بکین. بدو گفت نیرنگ داری هنوز، نگردد همی پشت شوخیت کوز. به ایرانیان گفت شاه جهان، که از این بد که این ساختن در نهان. چه سازم چه باشد مکافات این؟ همه شاه را خواندند آفرین، که پاداش این آن که بی جان شود، ز بد کردن خویش پیچان شود. به دژخیم فرمود کین را به کوی، ز دار اندر آویز و برتاب روی. چو سودابه را روی برگاشتند،
شبستان همه بانگ برداشتند. دل شاه کابوس پردرد شد، نهان داشت رنگ رخش زرد شد. سیاوش چنین گفت با شهریار که دل را بدین کار رنج مدار. به من بخش سودابه را زین گناه، پذیرد مگر پند و آید به راه. همی گفت با دل که بر دست شاه، گریدون که سودابه گردد تباه. به فرجام کار او پشیمان شود، ز من بیند او غم چو پیچان شود. بهانه همی جست زان کار شاه، بدان تا ببخشد گذشته گناه. سیاووش را گفت بخشیدمش، از آن پس که خون ریختن دیدمش. سیاوش ببوسید تخت پدر، وزان تخت برخاست و آمد به در. شبستان همه پیش سودابه باز، دویدند و بردند او را نماز. بر این گونه بگذشت یک روزگار، بر او گرم تر شد دل شهریار. چنان شد دلش باز از مهر اوی، که دیده نبرداشت از چهر اوی. دگر باره با شهریار جهان، همی جادویی ساختن در نهان. بدان تا شود با سیاووش بد، بدان سان که از گوهر او سزد. ز گفتار او شاه شد در گمان، نکرد ایچ بر کس پدید از مهان. به جایی که کاری چنین اوفتاد، خرد باید و دانش و دین و داد. چنان چون بود مردم ترسکار، براید به کام دل مرد کار. به جایی که زهر آگرد روزگار، از او نوش خیره مکن خواستار. تو با آفرینش بسنده نیی، مشو تیز گر پرورنده نیی. چنین است کردار گردان سپهر، نخواهد گشادن همی بر تو چهر. بر این داستان زد یکی رهنمون، که مهری فزون نیست از مهر خون. چو فرزند شایسته آمد پدید، ز مهر زنان دل بباید برید. به مهر اندرون بود شاه جهان، که بشنید گفتار کارآگهان. که افراسیاب آمد و 100,000، گزیده ز ترکان شمرده سوار. سوی شهر ایران نهاده است روی، وزو گشت کشور پر از گفت و گوی. دل شاه کابوس از آن تنگ شد، که از بزم رایش سوی جنگ شد. یکی انجمن کرد از ایرانیان، کسی را که بد نیک خواه کیان. بدیشان چنین گفت کافراسیاب، ز باد و ز آتش ز خاک و ز آب. همانا که ایزد نکردش سرشت، مگر خود سپهرش دگرگونه کشت. که چندین به سوگند پیمان کند، زبان را به خوبی گروگان کند. چو گرد آورد مردم کینه جوی، بتابد ز پیمان و سوگند روی. جز از من نشاید ورا کینه خواه، کنم روز روشن بدو بر سیاه. مگر گم کنم نام او در جهان، وگرنه چو تیر از کمان ناگهان. سپه سازد و رزم ایران کند، بسی زین بر و بوم ویران کند. بدو گفت موبد چه باید سپاه، چو خود رفت باید به آوردگاه. چرا خواست داد باید به باد، در گنج چندین چه باید گشاد. 2 بار این سر نامورگاه خیش، سپردی به تیزی به بدخواه خیش. کنون پهلوانی نگه کن گزین، سزاوار جنگ و سزاوار کین. چنین داد پاسخ بدیشان که من نبینم کسی را بدین انجمن، که دارد پی و تاب افراسیاب. مرا رفت باید چو کشتی برآب. شما بازگردید تا من کنون بپیچم، یکی دل بر این رهنمون.
سیاوش از آن دل پراندیشه کرد، روان را از اندیشه چون بیشه کرد. به دل گفت من سازم این رزمگاه، به خوبی بگویم بخواهم ز شاه. مگر کم رهایی دهد دادگر، ز سودابه و گفت و گوی پدر. دگر گر از این کار نام آورم، چنین لشکری را به دام آورم. بشد با کمر پیش کاووس شاه، بدو گفت من دارم این پایگاه، که با شاه توران بجویم نبرد، سر سروران اندر آرم بگرد. چنین بود رای جهان آفرین، که او جان سپارد به توران زمین. به رای و اندیشه نابکار، کجا باز گردد بد روزگار. بدین کار هم داستان شد پدر، که بندد بر این کین سیاوش کمر. از او شادمان گشت و بنواختش، به نوی یکی پایه ساختش. بدو گفت گنج و گهر پیش توست، تو گویی سپه سر به سر خویش توست. ز گفتار و کردار و از آفرین، که خوانند بر تو به ایران زمین. گو پیلتن را بر خویش خواند، بسی داستانهای نیکو براند. بدو گفت همزور تو پیل نیست، چو گرد پی رخش تو نیل نیست. ز گیتی هنرمند و خاموش تویی، که پروردگار سیاوش تویی. چو آهن ببندد بکان در گهر، گشاده شود چون تو بستی کمر. سیاوش بیامد کمر برمیان، سخن گفت با من چو شیر ژیان. همی خواهد او جنگ افراسیاب، تو با او برو روی از او برمتاب. چو بیدار باشی تو خواب آیدم، چو آرام یابی شتاب آیدم. جهانی من از تیر و شمشیر توست، سر ماه با چرخ در زیر توست. تهمتن بدو گفت من بنده ام، سخن هر چه گویی نیوشندم. سیاوش پناه و روان من است، سر تاج او آسمان من است. چو بشنید از او آفرین کرد و گفت، که با جان پاکت خرد باد جفت. وزان پس خروشیدن نای و کوس برآمد، بیامد سپهدار طوس. به درگاه بر انجمن شد سپاه، در گنج دینار بگشاد شاه. ز شمشیر و گرز و کلاه و کمر، همان خود و درع و سنان و سپر. به گنجی که بود جامه نابرید، فرستاد نزد سیاوش کلید. که بر جان و برخاسته کدخدای، تویی ساز کن تا چه آیت رای. گزین کرد از آن نامداران سوار، دلیران جنگی 12,000. هم از پهلو پارس و کوچ و بلوچ، ز گیران جنگی و دشت سروچ. سپرور پیاده 12,000، گزین کرد شاه از در کارزار. از ایران هر آن کس که گوزاده بود، دلیر و خردمند و آزاده بود. به بالا و سال سیاوش بودند، خردمند و بیدار و خاموش بودند. ز گردان جنگی و ناماوران، چو بهرام و چون زنگی شاوران. همان 5 موبد از ایرانیان، برافراختند اختر کاویان. بفرمود تا جمله بیرون شدند، ز پهلو سوی دشت و هامون شدند. تو گفتی که اندر زمین جای نیست، که بر خاک او نعل را پای نیست. سر اندر سپهر اختر کاویان، چو ماه درخشنده اندر میان. ز پهلو برون رفت کاووس شاه، یکی تیز برگشت گرد سپاه. یکی آفرین کرد پرمایه کی، که ای نامداران فرخنده پی. مبادا جز از بخت همراهتان، شده تیر دیدار بدخواهتان. به نیکختر و تندرستی شدن، به پیروزی و شاد باز آمدن.
وز آن جایگه کوس بر پیل بست، به گردان بفرمود و خود برنشست. دو دیده پر از آب کاووس شاه، همی بود یک روز با او به راه. سرانجام مر یکدیگر را کنار، گرفتند هر دو چو ابر بهار. ز دیده همی خون فرو ریختند، به زاری خروشی برانگیختند. گواهی همی داد دل در شدن، که دیدار از آن پس نخواهد بودن. چنین است کردار گردنده دهر، گهی نوش بار آورد گاه زهر. سوی گاه بنهاد کاووس روی، سیاوش ابا لشکر جنگ جوی. سپه را سوی زابلستان کشید، ابا پیلتن سوی دستان کشید. همی بود یک چند با رود و می، به نزدیک دستان فرخنده پی. گهی با تهمتن بودی می به دست، گهی با زواره گزیدی نشست. گهی شاد بر تخت دستان بودی، گهی در شکار و شبستان بودی. چو یک ماه بگذشت لشکر براند، گو پیلتن رفت و دستان بماند. سپاهی برفتند با پهلوان، ز زابل هم از کابل و هندوان. ز هر سو که بد نام بر لشکری، بخواند و بیامد به شهر هری. از ایشان فراوان پیاده ببرد، بنه زنگی شاوران را سپرد. سوی طالقان آمد و مرو رود، سپهرش همی داد گفتی درود. از آن پس بیامد به نزدیک بلخ، نیازرد کس را به گفتار تلخ. وز آن روی گرسیوز و بارمان، کشیدند لشکر چو باد دمان. سپهرم بود و بارمان پیش رو، خبر شد بدیشان ز سالار نو. که آمد سپاهی و شاهی جوان، از ایران گو پیلتن پهلوان. هیونی به نزدیک افراسیاب، برافگند برسان کشتی برآب. که آمد ز ایران سپاهی گران، سپهبد سیاووش و با او سران. سپهکش چو رستم گو پیلتن، به یک دست خنجر به دیگر کفن. تو لشکر بیارای و چندین مپای، که از باد کشتی به جنبد ز جای. برانگیخت برسان آتش هیون، کزین سان سخن راند با رهنمون. سیاووش زین سو به پاسخ نماند، سوی بلخ چون باد لشکر براند. چو تنگ اندر آمد ز ایران سپاه، نشایست کردن به پاسخ نگاه. نگه کرد گرسیوز جنگ جوی، جز از جنگ جستن ندیدیچ روی. چو ز ایران سپاه اندر آمد به تنگ، به دروازه بلخ برخاست جنگ. دو جنگ گران کرده شد در 3 روز، بیامد سیاووش لشکر فروز. پیاده فرستاد بر هر دری، به بلخ اندر آمد گران لشکری. گریزان سپهرم بدان روی آب، بشد با سپه نزد افراسیاب. سیاووش در بلخ شد با سپاه، یکی نامه فرمود نزدیک شاه. نوشتن به مشک و گلاب و عبیر، چنان چون سزاوار بود بر حریر. نخست آفرین کرد بر کردگار، کزو گشت پیروز و به روزگار. خداوند خورشید و گردنده ماه، فرازنده تاج و تخت و کلاه. کسی را که خواهد برآرد بلند، یکی را کند سوگوار و نژند. چرا نه به فرمانش اندر نه چون، خرد کرد باید بدین رهنمون. از آن دادگر کو جهان آفرید، ابا آشکارا نهان آفرید. همی آفرین باد بر شهریار، همه نیکویی باد فرجام کار. به بلخ آمدم شاد و پیروز بخت،
به فر جهاندار با تاج و تخت. 3 روز اندر این جنگ شد روزگار، 4م ببخشود پروردگار. سپهرم به ترمز شد و بارمان، به کردار ناوک بجست از کمان. کنون تا به جیهون سپاه من است، جهان زیر فر کلاه من است.